سلام. سلام. همدوستان بهرزی هستم. هر قطعه اینه که قرار بودیم کاربه اسمش باشه که کاربه سخت افزار آزاد و آرمونی بود. و خب چون سخت افزار آزاد بسیاری کلی تری بود و اسم مجموعه دوتا کاربه شد، یه تصمیم گرفتم که حالا در حد یه چند دقیقه با هم یه بحثی داشته باشیم، بذاره بقولی یه بحث اینتراکتیوی داشته باشیم، حرف بزنم راجع به اینکه سخت افزار آزاد چیه و چه لزومی داره ازش استفاده کردن و اصلا چرا باید استفاده بکنیم. دوست دارم که بحث اینتراکتیو باشه، یعنی همه با همه شرکت بکنیم خیلی بهتره. و بعد از اون یه چند دقیقه راجع به آرمینو صحبت میکنیم و بحث میکنیم و بعد وارد پروژه میشیم. ما تعریفی داشتیم واسه نرم افزار آزاد، درسته؟ چهار تا تعریف، یعنی چهار تا آزادی داشتیم. ببینید چی هست؟ آزادی یه صفر که میشه استفاده خیلی خوشبخت نیستم به استفاده از نرم افزار دارم میگیرم من به هر منزی آزادی شما صرف نرم افزار آزاد میگه که از نرم افزارمون به هر نحوی که بخوایم و هر جا که دلمون بخواد استفاده بکنیم. آزادی بعدیش میگه که سورس کد رو ما داشته باشیم. بعدیش میگه که سورسی که ما داریم رو بتونیم بهش توش تغییرات ایجاد بکنیم بر اساس نیاز خودمون. و آزادی آخرش میگه؟ میگه که این تغییراتی که ما اجرا کردیم و این تغییراتی که ما توی سورس نرم افزار داریم رو بتونیم ما به قولی در ازدار وقعی قرار بدیم. حالا اگه ما بخواییم بیانیم برای یه سخت افزار آزاد تعمیم بدیم چی؟ یعنی بیاییم و یه سخت افزاری داشته باشیم که هر جا دلمون خواست ازش استفاده بکنیم، هر جا دلمون خواست ازش استفاده بکنیم، محدودیتی برای استفاده ازش نداشته باشیم، هر جایی رو که دیدیم ایرادی توش داریم یا هر جایی رو که دیدیم ما رو داره اذیت میکنه اون قسمتش رو برداریم یا حالا بهبودش ببخشیم، بهبودش بدیم. و خب آزادی آخرش بود؟ تغییراتی که ما داریم رو به صورت آزاد منتشر میکنیم. این پس شد تعریف سخت افزار آزاد. تعریفیه که خیلی جدید، خیلی قدیمی نیست، چند سالی هست که بقولیم ارائه شده که باز هم تعریف شبسط ریچارد استالمن پایه گذاری شده. ریچارد استالمن رو باید از هم رو بشناسیم. بنیانگذار نرم افزار آزاد کسی بوده که اولین دومان اولین نفر اومده و ایدئولوژی نرم افزار آزاد رو پایه گذاری کرده. آقای استالمن چند وقت پیش، چند سال پیش ایده سخت افزار آزاد رو داد که ایدهش هم این بود که چرا ما برای اینکه مثلا یک دیوایس خاصی رو داشته باشیم باید حتما از یک نرم افزار خاص روی اون دیوایس استفاده کنیم. نمونه خیلی بارزش اپله. شما میتونید سیستمش رو فقط روی اون سخت افزار اجرا بکنید. آنتخاب ترجیح کرک شده شما از تو پرانتز بگیم که آنها موضوع هست. یکی از ایراداش همین، یا مثلا الان ما میدونیم که آقا درایور خوب انویدیا برای سیستم عامل های گنولینوکس BSD و این تیپ سیستم عامل های یونیکس ریس نداره. خب این محدودیت سخت افزاری حساب میشه. حالا شما حساب بکنید ما یه سخت افزاری داشته باشیم که یک کارت گرافیک یا چیپست گرافیکی داشته باشیم که شماتیکش تمام طراحش به صورت آزاد و حالا متن باز روی اینترنت قرار داشته باشه. یه نفر برنامه‌نویس میاد میخونه اینو، درایورش رو می‌نویسه بدون هیچ گونه دردسری. الان بعد از هلوش 6 سال که پروژه نوبور ران شده درایور آزاد چیپست‌های انویدیا از چند سال پیشون شده، هنوز که هنوز این پروژه کوچیک و با اینکه خیلی خوب داره کار میکنه و هیچ مشکل نداره ولی خب هنوز خیلی فیچرهای اون درایور انحصاری نداره. چرا؟ چون برنامه‌نویسی که نشسته اون درایور رو، برنامه‌نویسی که نشسته اون درایور آزاد نوشته نمیدونه پشت قضیه چیپست حالا انویدیا چیه که بنویسه. پس مزیت اولش چی شد؟ شد که ما اگه یک سخت افزار آزاد داشته باشیم میتونیم راحت و بدون هر هیچ گونه مشکلی براش حالا پچه درایور بنویسیم. مورد بعدی اینه که چی؟ مورد بعدی اینه که من مثلا یک سخت افزاری دارم به نام رزبری پای. یک سخت افزاری که همه چیش آزاد هست و خب شماتیک و یه سری از باینری فایلاش و همه چیش به صورت آزاد تو اینترنت هست.
من میام تصمیم میگیرم که یه مقدار میام تغییرش بدم، یه مقدار قوی‌ترش کنم برای کار خودم. میام تغییراتی که تغییراتی که دوست دارم روش اعمال میکنم و اسمش رو میذارم مثلا یه چیزی به نام باشگاه پارک. یا میام مثلا میگم که خروجی اجتماعیش به درد من نمیخوره. خروجی اجتماعیش رو برمی‌دارم. میام خروجی یو‌اس‌بی‌ش، خب 4 تا خروجی یو‌اس‌بی دارم، من 2 تاشو میخوام. 2 تاشو برمی‌دارم. میام خروجی شبکه مثلا نمیخوام. خروجی شبکه‌ش هم برمی‌دارم. بعد میگم که خب اینکه وایرلس نداره، این چیپست وایرلس نداره. یه چیپست وایرلس هم می‌ذارم روش. اسمش رو مثلا می‌ذارم نمی‌دونم امیر حسین پارک. خوب یه سخت افزار آزاد اینه که بقولی دستمون بازه. من یه دوباره تو پرانده زدم که یکی دوستان میگم که بس اینتراکتیو یا هر کی هر جا مشکلی داشت و هر سوالی چیزی اون سریع بگیر که چون قرار بحث بکنم چند به قبل. مهمتر تو امنیت میتونید؟ مثلا بدون این سخت افزار داره چی کار میکنم؟ مثل این بلایی که پارسال سر هارا در اومد که هر اتحاسی یک کپی فرستاد به اینترنت حرفی که شما زنید کاملا درسته. یه سخت افزار انحصاری من نمیدونم که مثلا از کجا معلوم که مثلا این کارت شبکه حالا خیلی ایده بدبینانه یه ولی خب حالا به عنوان ایده میشه بهش نگاه کرد. من از کجا بدونم که کارت گرافیک که من دارم استفاده میکنم اطلاعاتی که من دارم حالا میبینم از طریق مانیتورمون ریکورد نمیکنه یه جور احتمالش خیلی خیلی پایینه ولی خب باز هم احتمال هست. یا حتی مثلا این درایور این چیپست وایرلس من چیپست آره آره در یه مورد خیلی چیزی هم که من دیده بودم پرینترا بود. پرینترا رو خودشون گفتن یا به یه مورد خیلی عجیبی شده میگفت که پرینترا یه سری پرینترا اچ پی شما نگاه می‌کردین میگفتین که خب اوکی پرینت گرفته ولی یه سری جاها یه سری نقاط ریزی پخش کرده بود. بعد اومدن الگوبرداری کردن دیدن که توی مثلا 100 تا دونه پرینتر مختلف و 100 نوع مختلف برگه که پرینت شده باز هم این نقاط سر جاشون. خب مسلماً در یه سری اتفاقات میفته که ما نمی‌دونیم چیه. و خب ریشارد استالمن هم اگه شما رو تو فرمایش نوشته بود که آقا از اچ پی استفاده نکنید. موردی بحثی نظری مثلا من اگه بیام از بیتکوین خودم رو بسازم بعد حالا یه هیپرو بیام توش دادم بعد متعاطب با پروتکل جنو باید اینو دوباره آزاد ارائه کنم. این دوباره وقتی هیچ توجه اقتصادی نداشته باشه سرعت پیشرفت این حرکت پایین نمیاد؟ توجه اقتصادی اینه که شما اومدی یک بردی مثلا بر اساس رزبری پای درست کردی و تغییرات رو توش دادی و باز دوباره منتشر شده درسته؟ کسی نظری نداره روش؟ مثل نرم افزارهای آزاد که بابت سفارش سازی پشتیبانی درآمد کسب می‌کنه در مورد اون لایسنس شما آزاده که در قبالش نمی‌گیریم ولی به خاطر پشتیبانی بعدشه فکر می‌کنم سخت افزار هم همینطور. الان رزبری پای یه مورد 25 و 35 دلاریه درسته؟ ولی خب درآمدی که داره یک از طریق دونیشن‌هایی که بنیادهای مختلف براش می‌کنه درآمد بعدیش از طریق کلاس‌هایی که می‌ذاره درآمد بعدش اینطوریه که مثلا یک سری مدرسه اصلا رزبری پای فلسفه‌اش این بوده که بیاد علوم کامپیوتر رو بچه‌ها یاد بده. من مثلا مدیر یه مدرسه‌ام زنگ می‌زنم به بنیاد رزبری پای میگم من مثلا می‌خوام علوم کامپیوتر رو به دانش آموزام یاد بدم. یک هزینه‌ای به اونا میدم و اونا استاد می‌فرستن و اونا میاد یاد میده بهشون رو کامپیوتر بر اساس رزبری پای. این یکی از راه‌های کسب درآمدشه. اگه حالا یه مقاله‌ای که دوستان نوشتن فارسی هم نوشته بود کسب درآمد از طریق نرم افزار آزاد اونا اگه دوستایی که خیلی مثلا علاقه دارن بخونن نکات خیلی خوبی در این مورد که چطور میشه از طریق نرم افزار آزاد حالا تعمیمش بدید به سخت افزار آزاد میشه کسب درآمد کرد. خب کجای بحث بودیم؟ البته خود توی کتابچه این مکس هم خود سامان آخرش یه سری چیزا گفته یه سری راه پیشنهادی برای کسب درآمد حتی این مکسی که ایشون مثلا زده اولین بار سامان خودش رو سطح آزاد نوشت و مثلا فلاکشو میفروخت. یه جنبندی داشته باشیم سخت افزار آزاد چیست؟ سخت افزار چیستی که داخل آمده میگه بگه؟
علاوه بر خود محصول شماش هم باید باید که نرفزارهایی که روی هر کنند چی باشم نرفز کردن باید باید برای تعمیرش بیدید که آقا از سخت افزاری که ما داریم به هر نفتی که دلمون خواد استفاده کنیم، درسته؟ سورس کد و شماتیک هاش و حالا فایل ها و باینری ها و درایور هاش هم به راحتی در اختیار ما قرار داده بشه. ما تا جایی که بتونیم و دلمون بخواد تغییرات رو توی سخت افزارمون اجرا بکنیم. ولی خب این برای شرکت هایی در واقع ایجاد درآمد بوده که تولید کننده چیپ هست. این به نظر میاد منطقیش اینه، شرکتی که داره چیپ تولید میکنه مثل زایلیکس، مثل تیرای، حالا آمره شرکت های دیگه که کارشون تولید چیپ هست و چیپ ست تولید میکنن، میان اینو در کنار مشتری قرار میدن که اون مشتری بتونه بر اساس نیازهای خودش اون رو سفارش سازی بکنه، طراحی و تغییر بده و بتونه محصول بفروشه. نتیجهش این میشه که من میرم از تیرای یا زایلیکس یا هر شرکت دیگه آلترا میرم چیپو میخرم، حالا میام ازشون استفاده میکنم و این منطقیش اینه. ولی اینکه راههاش برای درآمد کسب درآمد توی جاهای مختلف دنیا شاید جواب نده، مثل ایران این به همین راحتی جواب نمیده. خیلی باید من الان خیلی هم میشه سمت دارم که حالا تو همین ایرانش هم دارم اصلا قضیه نرمافزار آزاد درآمد خیلی خوب دارم، حالا پای باشن دیگه. ولی شما بریم فکر بکنیم که مثلا یه دیدگاهی داری که میگه دیدگاه من اینطوریه که من دوست دارم بدونم سیستم هم داره برای من چیکار میکنه، دوست دارم این روح آزادی که توی حالا نرم افزار آزادی که من نوشتم هست بیست سخت افزار هم باشه، اون موقع چی؟ ببینید الان من مثلا میرم یه دیوایس میگیرم به نام مکبوک، نصب کردن ویندوز خیلی سخت روش، نصب کردن حالا پس کسی هست اینجا قبول نداشته باشه که استفاده از سخت افزار آزاد بده؟ کسی هست؟ کی موافقه که آقا خیلی خوبه ما از سخت افزار آزاد استفاده بکنیم؟ کی دوست داره؟ کی میگه که به درد جامعه میخوره؟ کی میگه که کی حتی دوست داره کار بکنه با سخت افزار آزاد؟ بس هم دقیقه این بار خودمه که ما داریم اون دیوایسی که کار میکنیم اون چیزی که با همکارم بشکنیم که عنوان رز رز بریم اون بار پر سیستم استفاده کنیم که ماژولایی که خودمون داریم طراحی میکنیم این پر به عنوان پر کنترل هم کنیم. بعد بس که خب آیا از این بهینه استفاده کنیم از این استفاده کنیم یا نه بریم دیوایسی که خودمون اختصاصی طراحی کنیم که بخوایم روش کار کنیم. بس دیگه کاربرد ما صنعتی و تجاری و چیزی سوالی که واسه خودم هم دنبال جواب شد حدود توجیه داره که بس همیشه رقابت بس دید که انحصاری که تخصص تکنولوژی که داخلش هست همیشه اون باعث یک مزیت رقابتی واسه ما میکنه بازار تجارت ما مؤخر تر داریم. خوبی که حالا بس سخت افزار آزاد داره که شما میتونید هر دلتون دلتون بخواد تحقیقش بدید. اولی که آیا این اولین توجیه که داریم اینه که آیا این سخت افزاری که شما میخواین توسعه بدین، آیا این کاری که شما میخواین انجام بدین یک به ریل تایم بودنش، بلادرنگ بودنش وابسته هست یا نه؟ اگر وابسته باشه رزبری اصولا گزینه مناسب برای شما نیست، شما باید بیرید سراغ بورد ها و حالا چیزهای دیگه ای که به صورت ریل تایم هستن. مسئله بعدی اینه که آیا خرید اون سخت افزار انحصاری برای شما توجیه اقتصادی داره یا نه؟ خیلی وقتا هستش که مثلا ما با یه رزبری یه کار رو میتونیم راحت انجام بدیم، چه بس با یه رزبری 200,000 تومانی چه بس باید بریم یک برد حالا چند میلیونی یکی دو میلیون تا
تومانی نمیدونم دیولپمنت ARM بگیریم که همون کاری که رو رزبری انجام میدیم روی اون انجام بدیم. باید ببینیم توجه اقتصادی کدومشون برای ما داره. و خب اینا تمام میدونیم که یک بوردی مثل رزبری و حالا آردوینو قابلیت توسعه و اکسپند رو داره. شما هر ماژولی هر کاری که دلتون بخواد رو راحت و بدون هیچ مشکلی در صورتی که دانشش رو داشته باشین میتونید روش اجرا بکنید. که بس کسی مشکلی با دانشش که وجود داشته باشه با هر چی ست میشه. دقیقاً. این به نظرم پست نیست برای رزبری پای که مثلا ما بیایم همچین کاری انجام بدیم. خب دانش یه چیپ دیگه وجود داشته باشه طرف اگه همون کریپتورالا موجود باشه روش میشه خب همون کارا رو انجام داد و چه بسا بهتر از حالا بورد های دیگه این چهار مورد رو دارم. حالا ببینید بحث ما اینه که یه سخت افزار آزاد اولا توجیه اقتصادی داره یا نه برای شرکتی که مثلا 300 میلیون 400 میلیون فرضاً از این تحقیقات سالانه‌اش تو سخت افزار بیاد این کارو انجام بده و در اختیار عموم قرار بده، این توجیه اقتصادی داره یا نه؟ اینو باید بهش برسیم. اگه رسیدیم به توجیه اقتصادی موقع بیایم سرش بحث بکنیم که حالا ویژگی‌هاش چیه. ما هنوز به این نکته نرسیدیم. من فکر می‌کنم دوستانی که اینجا هستن هنوز به این نکته نرسیدن. سوال چند نفر و خود من هم همین من نیست بهشون بگم ببخشید. سخت افزار آزاد خوبی مبحثی که خیلی تازه اومده. مثل نرم افزار آزاد نیست که از 1984 باب شده باشه. الان میدونیم که خیلی از شرکت ها هستن و خیلی از افراد هستن که کسب درآمد میکنن از نرم افزار آزاد و خب یک مدل جواب داده است. یک مدلی هستش که کاملا جواب خودش رو داده و اوکی بوده. یک نمونهش ریتد و یک نمونه دیگه‌اش که برای حالا به صورت آزاد کدش چیز می‌کنه. دبیان حالا به خود جزید مثلا گوگله که خیلی از کداش به صورت آزاد روی حالا سورسش هست سورس کداش گوگل هست بحث اینه که این حرفی که شما زنی قبوله خب بالاخره میشه قطعا تو سرطرسان آزاد هم با شخصی سازی که مثلا مثلا گفتن در مزدایی که از قطعا مثلا من طراح مزدایی پایی هم یعنی میدونم ساختارش چیه. یه نفری میاد من میگه من یه رزبری پای نیاز دارم دیرم با این مشخص و خب من براش میسازم این حدیده میگم منطقه سوال اینه که میدونی مثلا انویدیا از روزی که شروع کرد از اولین کارت گرافیکی که ساخت تا آخرین کارت گرافیکی که امروز داده بیرون خب این سود شرکت خیلی و تاثیرگذار بوده تو پیشرفت تکنولوژی توی رشد تکنولوژی. میخوایم ببینیم که آیا سخت افزار آزاد این قابلیت رو داره که با همین سرعت رشد بکنه یا یه آزادی ما رو کند میکنه. من نظرم اینه بحثایی که مربوط به فلسفه آزادی میشه یا چه نه همون هم تو سخت افزار هست دیگه اینا رو بذاریم به حضور خود رو میریم این همون چیزایی که نرم افزار باید مفت کنیم این بر دیگه یعنی الان به پرسی بریم خب من یه چیز کوچیک حالا در جامعه دوستون میگه ببخشید بحث اول اینه که خب سخت افزار آزاد چیز نوپایی حالا دارم میگم زیر جمعنی داشته چون بهتر هم حواسه بگه سخت افزار آزاد چیز نوپاییه خب و خب لازمه که من شما و حالا هر کسی که علاقه داره شروع کنیم روش کار کردن مثل نرم افزار آزاد که استانان و ایمکس رو نوشت بعد هی افراد اومدن شروع کردن به توسعه دادن ایمکس و نرم افزارهایی مثل ایمکس. سخت افزار آزاد هم تقریبا الان توی یه همچین دوره‌ای که نیاز داره ما هی شروع کنیم به کار کردن، داکیومنت نوشتن، سولوشن پیدا کردن، حتی ماژول‌هایی که ما می‌ریزیم به صورت آزاد رو اینترنت بذاریم که دیگر افراد هم بیان و بپیوندن تا این جامعه بزرگتر شه. هرچی این جامعه بزرگتر شه، ایده‌ها بالا به قول ایده‌ها، طرح‌ها، اینا همه بزرگتر بزرگتر میشه. اینکه دیگه قبول داریم که یک جامعه وقتی بزرگتر باشه، ایده‌ها و فکرها حالا تخصص فنی اون جامعه بالاتر میره. فعلا توی ایران متاسفانه جامعهش خیلی کوچیکه. جامعه سخت افزار آزاد. حالا من اینجا بنویسم اینو. اینو آخر چیزی یادم باشه که یه حالا یه حرکت خیلی مفید و مثبتی هم از امروز بزنم. اینجا یادم بندازه تا آخر من بگم. جامعه حالا خیلی بزرگ و قوی توی ایران نداریم. متاسفانه. توی دنیا خب خیلی ها هستن که اومدن و دارن از این استفاده میکنن. حتی من یک نمونه ربات هیومانوید، ربات انسان نما به نام پاپی، یه رباتی هستش که به صورت اتمام از همین آردوینو و رزبری هم استفاده کردم توش. یه ربات انسان نمایی هستش که شما میتونید راحت کنید روش اجرا بکنید مثل این ناوها، البته ندارم اون کیفیت ولی خب چیز جالبیه. پاپی هم بنویسم.
hobbyproject.org. این حالا یک نسیم سرش بزنیم. این یک نمونه مثلا فعالیت های مثبتی که حالا غیر از توی غیر از ایران داره برگزار میشه که اومدن از چندین ابزار آزاد دارن استفاده میکنن و یک حالا ربات هیومنوید درست کردن و خیلی جالب. پس حالا دوران این سبس قبلیمون پس ما نیاز داریم که این جامعه کوچیک حالا توی ایران و حالا یک مقدار بزرگتر توی خارج از کشور رو شروع بکنیم به توسعه دادن تا افراد بیشتری جذب بشن. این جذب افراد که بیشتر بشه، جامعه که بزرگتر بشه، خب مسلماً خیلی بهتر خواهد بود، چه از لحاظ دانشی برای ما، چه از لحاظ حالا محصولاتی که از سخت افزار آزاد بیرون میاد. من یک تایم رو میگم بزنم. یه چند دقیقه هم در مورد آردوینو در حد یکی دو دقیقه صحبت میکنم، میریم سراغ خودش. آردوینو یک بورد آزاده، حتی غیر از میکرو کنترلش، از میکرو کنترلهای سری ایگار استفاده میکنه، ایتی میگا. و خب غیر از این قسمتش، بقیه این قسمتش که خب حالا شرکت اتمه سورس کدش رو قاعدتا نمیده، بقیه چیزاش روی سایتش هست، arduino.cc. من بنویسم سایتش رو. من خیلی دوست داشتم این بورد رو بنام دونه دونه نگاه بندازیم، ولی خب حالا یه خاطره خیلی در حد سی ثانیه بگم. روز جشن انتشار اوبونتو من بورد رزبری بورد بودم، کارگاه رزبری داشتم، بعد دونه دونه دادم دست افراد، حالا دادم دست کی الکتریسیته ساکن داشت و خورده به بورد و کلا رزبری هم مرخص شد. خب این بوردی که ما الان داریم استفاده میکنیم اسمش آردوینو یونوه، با یک کابل USB که حالا همراهش هست، چون خیلی راحت میتونید کامل رو بست بکنید و به واسطه یه آردوینو IDE شروع بکنید روش کد زدن. این بورد کلا 30,000 تومنه همه چیش. یونو خب چون راحت تر بود کار باهاش این آوردم. یک نمونه دیگه ای هم از به نام آردوینو مینی برو که اندازه باشه یه بندونی من باشه یعنی قدر و خب برای جای کوچیک استفاده میشه. یه پروژه که خیلی دوست داشتم امروز انجام بدم ولی خب وقت نیست، پروژه ساعت هوشمند با آردوینو بود. یه پروژه خیلی جالبیه که حالا با واسطه ماژول بلوتوثی که روش هست با گوشی شما سینک میشه و اس ام اس که میاد حالا به صورت چیز پاپ اپ روی صفحه ساعت نشون داده میشه. ساعت همه چیش آزاده، آردوینو داره استفاده میکنه، یه ماژول بلوتوث، خب یه اس و چند تا باتری. حالا ان شاء الله اگه بشه سر همین زبدری که بهتون گفتم میشه یه پروژه ساعت هم میریم، چون خیلی گیک بازه خیلی باحال میتونه باشه. سوالی چیزی در مورد آردوینو نداریم؟ مجوز آردوینو؟ آره مجوز لایسنس لایسنسش آزاد جی پی ال خود شماتیکش جی پی ال نه؟ تازه که من میگم در تو مجوز جی پی ال اجازه یعنی مجوز جی پی ال نمیتونه تلو سورس رو در مخورش بیان کنه. یه سری بخشش اگه اشتباه نکنم یک سری بخشای بردش چیز تحت MIT مجرد چیز میشه ریپلن ری لایسنس شده، یه سریشون تحت LGPL. LGPL خوبی که داره اینه که شما میتونید مثلا توی نرم افزارهای غیر آزاد یا حالا جاهایی که آزاد نیستن هم ازش استفاده بکنید. آردوینو یه سری پین داره روش که از سمت چپ پینه حالا پورتای گراند یا زمین و خب همینجوری از 0 تا 13 سمت چپش یه سری پورتای آنالوگ از A0 تا A5 سمت راست پایین و یه سری پورت برای به قولی خروجی گرفتن برای حالا سریال I2C و اینجور چیز ازش استفاده میشه که سمت راست پورت. یه پروژه آنالوگ خیلی جالبی هم که داره این اینه که توی آنالوگ که پنج شبونه هست، من پروژه پریشت داشتم میدیدم یه سیستم ووتینگ را انداخته بودم که پنج شبونه دکمه به این پنج شبونه پین بس کرده بودم، هر کی میاد نظرش رو میداد و روی LCD اون نظر پخش میداد که مثلا آقای X یه نظر، دو نظر، سه نظر تا
سری X مگار تجایی که من میدونم نه همشون سری 300 چیز اکتنگو 32 و اکتنگو 16 16 قدیم تره شد و که اکتنگو 32 من بورد آردوینو میکرو پرو که چون دیدم در واقع میگم یه 8 مگا 32 یوچار داره با یه سری پورت که هر مثلا 8 مگا 32 دیگه هم داره یعنی مثلا روی برد بورد همین مثلا میکرو بذاریم بعد پورتش هم مثلا به یه بس کنیم یه شبه آردوینو میشه درست کرد خب تمایز این آردوینو با این بوردی که مثلا ما روی برد بورد درست میکنیم چیه؟ بزرگترین تمایزش راحتیه. اصولاً خب چون من قاعدتاً اکثر از همون آدم تنبلی هستیم، نمی‌ریم 10 ساعت وقت بذاریم یه بورد تحلیل بکنیم. یه بورد آماده مثلا 3000 تومانی می‌گیره و شروع می‌کنم روش کار کردن. غیر از اینه؟ خب اگه خب مثلا اگه خیلی دوست داریم مثلا تو حالا کارهای گیک بازی ایناش وارد بشه خب آره. از این لحاظ اوکیه. ولی خب از لحاظ بازه زمانی که مثلا بخوای سریع رباتی رو ببندی ببری مسابقات این که برد آماده داشته باشی سریع کابلش رو بهش وصل بکنی و کدت رو بزنی روش خیلی راحت تره. یه مسئله هم که بگم اینه میخوام بگم اینه که خیلی علاقه دارم به این که سریع برم میکرو کنترلرشون رو بخرم خودشون برد رو طراحی بکنن. ما دوره دبیرستان که بودیم اومدیم یه سری پروژه همین کارو کردیم. اومدیم و یاد گفتیم آقا ایتمگو 64 می‌بندیم و فلان و بیسار. بعد دقیقاً یک پروژه‌ای که در ما می‌تونستیم بیایم از آردوینو استفاده بکنیم و کل ماکسیموم زمانی که از ما می‌برد این بود که بریم سلو جمهوری چیزو بخریم آردوینو بخریم بیایم شروع کنیم کد زدن یه سه هولوش 20 روز تا 25 زمان گرفت که ما این بورد رو طراحی بکنیم دیبایش بکنیم ایراداشو برطرف بکنیم توی بورد کامل درست حسابی به ما تحت بده. اون موقع اگه ما با این همچین چیزی آشنا بودیم خیلی راحت‌تر بود کارمون. احتمالاً هم الان اکثر بچه‌ها که رباتیک می‌خوان کار بکنن از چیز استفاده می‌کنن ایتمگا استفاده می‌کنن درسته؟ ولی خب به خاطر راحتی کار و زمانی که چیزی چون هزینه‌ش هم قاعدتاً پایین‌تر از خرید یه دونه ایتمگا یک بوردی که حالا شما خودتون می‌خواید طراحی کنید در این نرم افزار رابطی که شما به واسطه با اون می‌تونید روی آردوینو تو شروع کنید به کد زدن. زبونی هم که میدیم سینک روش بود زبونی شبه سی یعنی تماما شبیه سی هست ولی خب یک جاهای یک مقدار تغییرات خیلی کوچیکی داره. خود سی که کد ویژه میزنیم برای این حالا تفاوت یعنی تفاوتش در این حالی که شما یه بلوش 3-4 ساعت داکیومنت بخونید در این حال تماما تمویزه رو متوجه میشه خودش پشتستنده به همچون کدی تبدیل میکنه و باید پایینشون میگیرن هم دقیقا هم فرایند هست یک پروسس اتفاده اول از سی رو میکنه اسمبلی اسمبلی رو میکنه بسیار چیز پایینی رو داره میکنه بسیار ماشین تکس تمسش بود من گرم دور سریتا خرید آردوینو برای من زمانی چیز شد که زمانی حالا به وجود اومد که دنباله بودم یه سری از کارهایی که من هر روز باید انجام میدادم و یادم میرفت و انجام بدم. مثلا گلا رو برم آب بدم یا نمیدونم پرنده‌ای که دارم بهش مثلا غذا بهش بدم یادم بمونه که باید من بنده خودم غذا بدم. ایده بود که اول گفتم که خب بیام با یه برم یه رزبری بگیرم و همین کارو با رزبری انجام بدم. دیدم که خب 200,000 تومان بخوام خرج بکنم به خاطر یه همچین کاری خب واقعا از لحاظ اقتصادی توجیه ندارم. از قبلترم یه مقداری با آردوینو آشنا بودم ولی خب خیلی نبود تا اینکه رفتم و آردوینو رو خریدم. آردوینو یه خوبی که داره این آیدی ایش توی قسمت سمپلز یه سری سمپل رو بای دیفالت برای ما مشخص کرده از به قولی بیسیکس و دیجیتال آنالوگ تا میاد پایین به صورت اس دی و سرو و سرو موتورها و وای فای رو برای ما میتونه
سامپل بسازم. الان من یه سامپل مثلا برای وای فای می‌سازم. وای این طرف باشه. حالا من یه سمپلی ساختم که بیاد و از تو استیپارت هم حالا ما خواهم سمپل رو ببینیم چون خیلی پروژه گنده ای هم هست و وقت نمی کنیم سمپل رو ببینیم گفتم که من خواهم مثلا توی یه استیپارت یه فایل رو بخونم یا فایل بنویسم توش اومدم با واسطه اگزمپل هایی که خود چیز داشت خود آردوینو آیدی داشت استفاده کردم.